به نام خداوند بخشنده مهربان با دست آوردن رزق از راه حلال ستش مخصوص ذات خدایی است که پروردگار جهانیان است همان ذاتی که در قرآن کریم خود چنین میفرماید یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم ای کسانې کې ایمان اورئ د نعمتҳои پاکیزې کې روزي شما را غنده نه دییم بخورئ او جواهمې ده هم کې نسم ابو دی بر حق جز الله واحد ولا شریک او جواهمې ده هم کې سردار او پیغمبر ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بندا او فرستاده خدوان ده درود سلام و برکات الهی بر او و بر همه ال و اصحاب و پیروان راسین او تا به روز جزا اما بعد دین مقدس اسلام ما برای کار کردن به عزمت و احترام نگاه میکند زیرا که آن را دلیلی برای پیشرفت و طرقی میداند وفكر وتأمل كننده در قرآن كريم إن را در كي قرآن كريم ما را بدس أوردني رزق حلال بسعي وطلاش وكوشش دعوتنا مداس. كنانت الله سبحانه وتعالى مي هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور وزاتياسكي اس کے را شما آرام وحموار حموار گردانیده دا. پس در گوشه و کنار آن را بروید و از روزی او بخورید و بازگشت همه و فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون و هنگامی که نماز شما پایان یافت برای کسب رزق و روزی در زمین پراکنده شوید و از فضل خداوند طلب کنید و الله جل جلاله را بسیار یاد کنید تا رستگار شوید از عرق بن مالک رضی الله روایت است که زمانی که او از نماز جمعه فارغ میشد با پیش دروازه مسجد می استاد و می گفت یا الله من دعوت تورا پذیرفتم و فرزت را به جا آوردم و قسمی که شما امر نمودهاید همان طور ادا نمودم پس یا الله به رحمت و فضیلت خودت برایم اعطا بفرما بیشک تو بهترین اعطاکننده هستی اما رزق و روزی در اسلام مبتنی بر کسب حلال در چارچوب صداقت پیشنهاد قبول رضایت و نفریب و بنهبرداری از نیازهای مردم است چنانچ که پیمبر گرامی مان حضرت محمد مصطفی ص اللهعه وسلم میفرماید خون آبرو و مال مسلمان بر مسلمان دیگر حرام است و همچنان میفرماید قبل از این که به خداوند جل جله روبرو شوم باید مال کسی را بدون رضایت او نخورده باشم چون بیع با رضایت است و کصب خلال سبب برکت و خیر است چنانچی که نبی کریم ص اللهعله وسلم میفرماید خریدار و فروشنده هردو صاحب اختیار هستند تا زمانی که از مجلس جدا شده نباشند اگر آنها راست گویند و هر چه را بیان دارند در بی آنها برکت است و اگر کتمان کنند و دروغ گویند از بی آنها برکت از بین میرود و همچنان بار دیگری می بهترین رزق از است هست که جایز باشد و بهترین رزق آن است که یک نفر از آبله دست خود به دست آورد و هر کسی که برکت روزی حلال را دید هرگز, هرگز به حرام رو نمی آورد اگرچه مفاد بیشتر داشته باشد زیرا در مال حلال در خود مال و اولاد برکت است و آرامش زمیر و اطمینان قلب است و در مورد شرف و جلال کصب حلال پیانبر گرامی مان میفرماید تاجر راستهگار و امین به پیمبران و صدیقین و شهیدان یکجا هست و تاجر صادق و امین به این درجه از خاطری رسیده است که او از نفس پیروي نمیکند زیرا که مال زینتی برای زندگی دنیاوی است چنانچه که خداوند متعال میفرماید المال و البنون زینت الحیاة الدنیا مال و فرزندان زینت زندگی دنیا است که در مقابل محبت دنیا سادگی نمود و به خود غالب شد وكسب حلال را حرام و رابر را بر فنا دنيا آخرت را بر دنیا ترجیحات لایقین است که پیامبران و صدیقین صالحین رفیق باشد و چیزی را با خود دارد نزد الله قابل باور و اعتماد است چونان که خداوند و من اراد الاخره وسعى لها سعيها وهو مؤمن ف اولئک کان سعیهم مشکورا و هرکس زندگی اخرت را بخواهد و برای رسیدن به آن با جدیت بکوشد و مؤمن باشد اینان کسانی هستند که از تلاششان قدردانی خواهد شد چنانچه که کسب حلال سبب قبولی دعا میشود چنانچ که پینبر ما برای سعد بن ابیوقاص میفرماید ای سعد روزیت را از طریق حلال به دست آورد تا دعایت را قبول گردد قسم به ذاتی که نفسم در دستی او هست بنده ای که لقمه حرام می خورد چهل روز عمل او قبول نمی شود و قسم از بنده ای که از مال حرام فربه شده باشد آتش اولتر از همه او را می سوزادند. ستایش مخصوص ذات خدا است که پروردگار جهانیان است گواهی می ده هم که نیز معبودی بر حق جز الله یک و به همتا و گواهی می که سردار و پیامبر ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده خداوند است به تردید سود نامشروع و عواقب ناگوار و اثر جدی را پیش رو دارد زیرا موجب هدر رفتن انرژی و هدر دادن صلاحیت ها وبرحم زدن الله كشوار می فرماید يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا ای کسانی که ایمان آوردهاید اموال یکدیگر را به باطل <سؤال> و از راهها نامشروع همچون غذب و دزدی و رشوه نخورید مگر این که تجارت بارضایت شما انجام گиرفته باشد و همچنین یکدیگر را نکوشید و خودکشی نکنید همانا الله نسبت به شما مهربان است و شوما را از این کارها باز میدارد و هرکس آگاهانه و از روی تجاوز و ستم چنین کند به زودی او را در اتش سوزان درمیاوریم و این کار برا الله آسان است و همچنان نبی کریم صاهعله وسم میفرماید بدنی کی با حرام فربه شده باشد اتش به با او اولتر میرسد پس بر ما لازم است تا برای به دست آوردن رزق حلال و رضایت اللهمتعال و حفظ ابرو و دین و نگاهداری برکت در وطن کوشش نمائیم خدايا ما در انجام کارهای خیر کن و مصر ما و سایر کشورهای جهان را از شر هر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته